به نام خدا، فرمول اسکاندیوم کلورید به صورت SCCL است. فرمول اسکاندیوم اکسید چی است؟ بچه گوش بدید، SCCL. خب اسکاندیوم، این حواستون باشه، این زیربندش ببینید که فرد زوج باشه ها، یعنی این یکه، این سه یکه ننوشتیم دیگه. من یه نکته تستی بهتون بگم، یعنی این که این سه یه تعداد بار اینه، اولا فلزه دیگه، مثلا یعنی SC سه بار مثبت. خب اینم کلورم سه بار، یک بار منفی. حتی کسی که اگر نمیدونه اسکاندیوم سه بار مثبته، کلور یک بار منفی، ولی ما میدونیم دیگه فلور، کلور، بروم، یود، هالوژن ها یک بار منفی یون پایدارشون. حالا فرمول اسکاندیوم اکسید چیه؟ اکسیژن ما میدونیم دیگه، اکسیژن گوگرد گروه 16 یون پایدارشون دوباره منفیه، یعنی شما باید SC سه بار مثبت و اوی دوباره منفی رو بنویسید. یکیش فردی، یکیش زوجه. هر جا، بازم تکرار میکنم، شما دیدید که یکیش فرد بود یکیش زوج بود، اون زیربند بشن، یعنی عددهای اونا زیربند هم دیگه بشن، یعنی میشود چی؟ SC2O3 گزینه یک صحیح هست. خب خیلی ساده ببینید، ولی هر جا بس یادتون باشه، دیدید دو تا فرد متفاوت بود، دو و سه فردن، یک و دو فردن، یک و سه فردن، جا به جا کنید، یعنی یا برعکسش استخراج کنید. کار ساده ای هست، کار سختی نخواهد بود. توضیح کوتاه در همین سوال دادم، ولی این نکته رو بهتون میگم، اسکاندیوم از فلزات واسطه از بالا در اتمی 21 تا روی 30 گفتم که شما باید اینها رو بشناسید و اونقدر کار کنید که هر چی رو دیدید یادتون بیفته کجای جدوله، یادت بیفته اسکاندیوم اولین فلز واسطه از عناصر دوره چهارمه، یعنی بعد قبلش کلسیومه و قبلش هم پتاسیومه. حواسمون باشه که فلزات واسطه را حتما بدونیم، چون یک تا 36 عنصر را تأکید کرده که در جدول دانش آموزا مسلط باشن، طبق خود کتاب درسی شیمی و مؤلفین گفتن و طراحای کنکور هم طبق همین عمل میکنن. موفق و معید باشید.